اینجا بولوار پیامبر اعظم، حد فاصل حرم مطهر کریمه اهل بیت تا مسجد مقدس جمکران، جایی که قرار مراسم تشییع مرجع بزرگ جهان اسلام امام شهیدمون انجام بشه. قرار بود ما جون فدا باشیم، قرار بود ما جانمون رو برای رهبر بدیم، اما رهبرمون جون فدای امت اسلام شدند. این خبر را برسانید به ایرانی ها، شانه آماده کنید، داغ پدر میاد. السلام علیک یا سیدتی و یا مولاتی یا فاطمة المعصومه یا بنت موسی بن جعفر، سلام الله و سلام ملائکته و عباده المنتجبین علیک و علی آبائک المطهرین.